چند وقت پیش داشتم یه پادکستی رو گوش میکردم که پادکست خوب و معروفی هم هستش. توی اون یه جمله گفت که بارها و بارها هم شنیدم هم توی کامنت ها خوندم که این ریاضی که ما توی مدرسه خوندیم به چه دردمون میخوره. این انتگرال و مشتق کجای زندگی به کارمون میاد. حالا پس بذار یه چیزی بهت بگم. تو قرن 19 دانشمندایی مثل ماکسول با استفاده از معادلات دیفرانسیل و انتگرال داشتن رفتار الکتریسیته و مغناطیس رو مدل سازی میکردن. مطمئن باشین همون موقع هم یه سری پیدا شدن و بهشون گفتن که اینا به چه دردی میخوره. حالا ولی نتیجه این کاراشون چی شده؟ همین موبایلی که تو دستمونه، وای فای، جی پی اس و خلاصه کل دنیای دیجیتال امروزی. حالا تو همون تایم توی ایران چه خبر بوده؟ سلسله قاجاریه روی کار بوده و خب مردم اینقدر دغدغه معیشت داشتن که اصلا انتگرال به گوششون نخورده بوده. حالا خدایی از اونا توقعی هم نبوده، ولی وقتی میایم تو دنیای امروزی یه سری از آدما که تحصیل کردن هستن، اتفاقا تو رشته‌های دیگه و مثلا میگن که این ریاضی که شما میخونین به چه دردتون میخوره، آدم تعجب میکنه. البته از یه جنبه که نگاه کنی خب راست میگن خدایی. پس از اون طرف هم نباید غر بزنیم که چرا سایپا پراید تولید میکنه و چرا تسلا سایبر تراک تولید میکنه. پس حق دارن، این چیزا به درد جامعه جهان سومی که قرار نیست چیزی اختراع کنه نمیخوره. حالا تو همون پادکست داشت مثلا میگفتش که آره این انتگرال و مشتق به چه درد ما تو زندگی خورده، چرا اون موقع به ما تعویض لاستیک ماشین رو یاد ندادن، یه همچین چیزایی، وقتی ماشین پنچر میشه تعویض کردن لاستیک ماشین و اینا رو یاد ندادن. خب ببین اگه میخوای تکنیسیان بشی این حرف درسته، تازه خیلی هم جذابه یاد گرفتن اینجور چیزا. ولی میدونید شنیدن این حرفا از زبان کسایی که تحصیلات دارن، تحصیلاتشون هم در زمینه ریاضیات نبوده، در زمینه مثلا هنر، فلسفه، اینجور چیزا بوده، منو به تعجب وامی داره. ببین دنیا داره روز به روز تغییر میکنه، ما نمیدونیم که در آینده چه مهارتی لازمه. پس ذهن ما باید آمادگی هر گونه تغییری رو داشته باشه و انعطاف داشته باشه. کوچکترین کاری که ریاضیات میکنه اینه که بهت حل مسئله یاد میده، بهت یاد میده چجوری با جهانی که داره تغییر میکنه خودتو تطبیق بدی. به درد خوردن هم همیشه به این معنی نیستش که فردا صبح یه کاربرد فوری ازش پیدا کنی. اصلا اگه بخوایم اینطوری به دنیا نگاه کنیم پس هیچ کاری نباید بکنیم، چون بالاخره تهش یکی پیدا میشه که ازت میپرسه که چی؟ این کاری که میکنی به چه دردی میخوره؟ پس با این حرفا خواهشاً رویایی که دانش آموزا برای خودشون میسازن و خراب نکنیم.